دکتر چطور میتونه بگه برو خونه استراحت کن جلسه تمومه؟ گفت با شهرزاد حرف میزنه و دیگه لازم نیست برم پیشش. یعنی حالت کاملا خوب شده؟ اینو که نمیدونم، اما حتما رفتم پیش دکتر فایده‌ای نداره. حالا اینجوری فکر نکنه الینا، حتما از حرفات یه چیزی متوجه شده که اینجوری گفته. حالا ببینیم به داداش شهرزاد چی گفته، ممکنه به یه روانشناس دیگه معرفیت کنه. بعد اون چی کار میکنه؟ اون کاری میکنه که عقلت بیاد سر جاش. اون افکار شومی که تو کلته رو بهت یاد میده چطور کنترلش کنی خانوم. فهمیدی؟ زیر نزن. زبونت خیلی دراز شده ها. باید بگم کوتاش کنن. راستی ببین، اگه پیش روانشناس رفتنی شدی بی سر و صدا برو و جنجال به پا نکن. نبینم داداش شهرزاد اذیت کنی یا؟ باشه. آها، این شد. راستی مامان چطوره؟ خب دیگه چه خبر؟ شهرزاد با دکتر حرف زدی؟ اون بهت چی گفت؟ چیز خاصی نگفت. در ضمن گفت افسردگی هم نداری واسه همین دارو هم نداد. این خبر خوبیه الینا. شهرزاد این خبر خوبی نیست. من خوب نیستم. ما اینو میدونیم. ولی اینکه چطور خوب بشم اینو نمیدونیم. دکتر حتما یه چیزی گفته که کجا بریم، کیو ببینیم، با کی باید حرف بزنیم. باید پیش یه روانشناس خوب بریم. دکتر اینو گفت؟ اون فکر میکنه باید پیش یه روانشناس بریم؟ نه اون چیزی نگفت. من دارم میگم اگه پیش یه روانشناس بری بهت مشاوره بده تو حس بهتری خواهی داشت. آره شاید روانشناس بتونه کمکم بکنه. باشه کی بریم؟ پس میری؟ واسه همین میپرسم کی باید بریم. من اول یه روانشناس خیلی خوب پیدا میکنم. باشه؟ من خیلی اذیتت میکنم نه؟ اینو دیگه کی گفته؟ نیازی به گفتن نیست. اصلاً هم اینطوری نیست. این فکرهای الکی رو بذار کنار. تو کاملا خوب میشی. تو مطمئنی؟ 100%.